سلام، امروز اومدم 10 تا بازی انحصاری پلی استیشن رو بهتون بگم که باید حتما تو عمرتون بازی کنید. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. اول ویدیو بهتون بگم که این بازی انتخابشون ملاک خاصی نداشته و صرفا بازیایی بوده که واقعا من باهاشون حال کردم. از نظر تمام منتقدینم بازی قشنگی بودن. و نکته بعد اینه که اکثر این بازی برای نسل 8 یعنی بازی‌های PS4. ولی خب ریمیک ریمستراشون توی PS5 هم اومده. راستی یادتون نره که اگه از این ویدیو خوشتون اومد ممنون میشم که منو سابسکرایب کنید. مرسی. بازی شماره 10 بلادبورن. حقیقتا من سولز فن نیستم. اما این بازی نمونه شاهکار هنری، گرافیکی و داستانی آقای میازاکیه. اثری که با جهان دارکی که داره شاید الهام بخش خیلی از بازی‌های سولز لایک یا حتی بازی‌های معمولی که دوست داشتن بلند پروازی کنن که مثل بلادبورن به چشم میان. هنوزم که هنوزه تمام طرفدارا میخوان که آقا تو رو خدا آقای سونی این بازی‌ها یا ریمیک کن یا ریمستر که ما بتونیم روی PS5 هم با گرافیک بهتر بازیش کنیم. متکو گوش بدهکار سونی. اگه شما هم طرفدار بازی سولز لایک هستید این بازی میتونه حسابی از خجالتون در بیاد. این بازی هم روی PS4 و هم روی PS5 قابل اجراست. منتها نسخه آپتیمایز شده PS5 متاسفانه هنوز براش منتشر نشده و طرفدارا هنوز دنبال ریمستر و ریمیک این بازی هستن. بازی شماره 9 کیلزون شادوفال. اولین بازی منتشر شده برای PS4 کیلزون شادوفال بود. گرافیک فوق‌العاده بالا، البته با داستان معمولی و البته گیم پلی روون میتونست این بازی و اون اوایل برای سونی منحصر به فرد کنه. منتها بی‌مهری‌های زیادی بهش شد و البته بخش آنلاین درست حسابی هم اون موقع نداشت. ولی این بازی بسیار قشنگی بود که توانایی‌های کنسول PS4 رو به رخ میکشید. اما گفتم با بی‌مهری‌هایی که بهش شد هیچ وقت استودیوی گوریلا دیگه بازی کیلزون رو ادامه نداد و رفت سراغ سری هورایزن. به نظر من اگه هنوز میتونید این بازی رو پیدا کنید که تو استور پلی استیشن هم موجوده میتونه تجربه اول شخص و شوتر جالبی براتون رقم بزنه. ضمناً من قیمت تمام این بازی‌ها توی استور پلی استیشن هم براتون میذارم که اگه دوست داشتید میتونید اینا رو از استور پلی استیشن تهیه کنید چون خیلی‌هاش دیگه اکانتاش شاید پیدا نشه داخل بازار. بازی شماره 8 دیترویت بیکام هیومن. آثار دیوید کیج همیشه جذابیت‌های منحصر به فردی داشته و هیچ وقت خالی از لطف نبوده. اگه طرفدار آثار این آقا باشید میدونید که یه آثاری مثل بیاند تو سالز، هیوی رین و در نهایت دیترویت بیکام هیومن از آثار قشنگیه که این کارگردان گیم ساخته و واقعا دیترویت یه فضای شاهکاری برای شما ترسیم میکنه، فضای شاهکاری که توی آینده اتفاق میفته و ربات ها دوست دارن مستقل شن. کلیات داستان این بازی همینه ولی با انتخابایی که شما میکنید این بازی رو میتونید با پایانی که خودتون میخواید رقم بزنید. گرافیک این بازی فوق العاده است، داستانش کاملا حماسیه و انتخابای شما که تاثیر میذارن که چه پایانی برای این بازی رقم بزنید. حقیقتا بعضی از صحنه‌های این بازی انقدر شاهکاره که بعضی آدمای احساسی ممکنه گریه‌شون بگیره. از نظر من این بازی یکی از قشنگترین آثار دیوید کیجه. من حتی این بازی رو از بیاند و هیوی رین هم بیشتر دوست داشتم. این بازی هم تو استور موجوده و فکر کنم هنوز اکانت‌های ظرفیتیش توی بازار فروش میره. پس از دستش ندید. بازی شماره 7 دیزگان. آندرریت ترین بازی سونی که حتی خود سونی هم بهش توجه نکرد بدون شک دیزگانه. در یک کلام شاهکاری که واقعا بهش کم لطفی شد. پتانسیل اینو داشت که یکی از آی پی های انحصاری خفن سونی باشه و سونی یکی از بیشترین اولویتاش روی این بازی بذاره. ولی خب متاسفانه اون اوایلی که اومده بود یه سری سیاست‌های غلط سونی، یه سری حاشیه‌ای که برای این بازی ایجاد شد و یه سری باگایی که این بازی خب قطعاً خیلی از بازی این باگا رو دارن ولی اون زمان این باگا خیلی هایپ شد برای این بازی، باعث شد که این بازی واقعاً کمتر دیده بشه. گیم پلی فوق‌العاده این بازی، موتور سواری‌های شاهکار، یعنی فکر کنم یکی از بهترین موتور سواری‌های داخل تمام بازی‌ها این بازی داشت. گیم پلی روون، گام پلی قشنگ، داستان به شدت قشنگ و عاشقانه، یه عاشقانه‌ای که توی آخر زمان اتفاق میفته. میتونم بگم این بازی واقعا حتی نمیگم از لاستافاس بهتر بود ولی واقعا میتونست با بازی مثل لاستافاس این بازی رقابت کنه اگه دنباله‌ای براش میساختن. به نظر من این بازی لاستافاسی بود که دنیای اوپن ورلد روایت میشد و اگه سونی یه خورده بهش توجه میکرد میتونست به خوبی لاستافاس از این آی پی استفاده کنه. هنوزم که هنوزه این بازی کلی طرفدار داره، به خصوص وقتی که روی پی سی منتشر شد. علاقه‌مندان روی پی سی هم تازه جذبشون کرد به
اینکه سونی چه بازی خوبی میتونه بسازه. این بازی هنوزم هم اکانتاش موجوده، تازه همین الانم سونی ریمسترش کرده و نمیدونم چرا اینو ریمستر کرده. این بازی واقعا گرافیک خوبی داشت بدون که بره بلادبورن رو ریمستر کنه، ولی هنوزم که هنوزه بازی قشنگیه و اگه تجربهش نکردید حتما بهتون توصیه میکنم. شماره 5 سری هورایزن زیرو داون و هورایزن فوربیدن وست حقیقتا دو تا اثر شاهکار سونی هستند. این بازیایی که خیلی از طرفدارای سونی اصلا بهشون توجهی نمیکنن. حالا توی شماره آخر و DLC آخرش میدونم یک سری مسائل پیش اومد برای این بازی که وارد حاشیه‌اش کرد، ولی واقعا به نظر من این بازی یه داستان فوق‌العاده جذاب و بلند پروازانه داره. شما فکر کن آخر زمان شده و شما دارید با تیرکمون به جنگ به نبرد ربات‌ها میرید. واقعا ایده این بازی جذابه و به نظر من گرافیکی ترین بازی که سونی میسازن، شاید بگید یا لاستافاس یا آنچارتد، ولی واقعا هورایزن فوربیدن وست اگه شما بازی کرده باشید روی PS5 میبینید که چقدر این بازی گرافیک فوق‌العاده‌ای داره و موتور بازیسازی مخصوص گوریلا گیم ساخته شده و حالات چهره‌ها کاملا توی فوربیدن وست وحشتناک خوبه. یعنی تمام حالات و چهره‌ها رو شما میتونید توی این بازی عمیقاً درک کنید. گرافیک شاهکار. مشکل هورایزن زیرو داون به نظر این بود که خیلی جاها داستان بازی انگار بی‌حس بود، انگار یه آدم آهنی داره داستان رو براتون روایت میکنه و مثلا چهره‌ها شاید احساس نداشت و این کاملا تو فوربیدن وست کاملا حل شده بود. توی فوربیدن وست کارگردان این بازی و کلا شرکت سازنده سعی کرد تمام نقاط ضعف زیرو داون رو رفع کنه و 99% هم واقعا رفع کرد و فقط مشکل این بازی این بود که برهه زمانی بدی منتشر شد. رقیباش یکی الدر رینگ بود که به شدت ابرقدرته و یکی هم گادآوار رگناروک بود. برای همین اون سال این بازی دیده نشد حقیقتا، ولی دلیل نمیشه که این بازی یکی از شاهکارهای سونی تو نسل 9 نباشه. زیرو داون هم قشنگه. زیرو داون داستانشو وقتی شما میفهمید که دلیل وجود ربات‌ها چیه واقعا برگاتون میریزه و به شدت جذاب و معتاد کننده است اگه سبک بازی‌های اکشن ادونچر رو دوست داشته باشید. بازی که قشنگه، یه خورده به RPG هم میزنه ولی اونقدر RPG نیست بازی. به نظر من تجربهش کنید، یعنی به حرفایی که از این بازی میزنن و هیت هایی که میشه گوش ندید. آره درسته، قبول دارم که این بازی توی DLC که داشت یه سری خرابکاری و یه سری وک بازی‌ها کرد، ولی DLCش به نظر من پر گرافیک ترین و خفن ترین گرافیک رو روی PS5 دارین. اگه تو نسل 9 ما بازی اونچنانی نداشتیم مثلا کلا، یعنی این نسل گنزه فقط کنسول دادن بیرون با ترافلاپس و فلان و قدرت سخت افزاری، ولی هورایزن فوربیدن وست به خصوص تو DLCش یه صحنه داره که بهتون میگم، حالا اسپویل نمی‌کنم، ولی یه رباتی هست از ربات‌های پرنده که سوارش میشید که این پرنده تو هواه و یهو میتونید با اون پرنده برید داخل آب. خب این خیلی جذابه، خیلی به نظرم موتور گرافیکی قوی داره که این کارو بخواد بکنه. به نظر من از دستش ندید، به خصوص این بازی هی تخفیف می‌خوره و روی پلاس هم که هستش. بازی شماره 4 آنچارتد 4. به جرئت میتونم بگم که بچه‌ها ناتی داگ تو دنیای گیم اصلا یه کاری داره میکنه که شاید بقیه شرکت‌ها به گرد پاش هم نمیرسن. یعنی میتونم بگم اکثر بازیایی که میسازه واقعا شاهکارن. از یه طرف حالا از لحاظ داستان و گیم پلی به کنار، گرافیکی که استفاده میکنه اصلا من نمیدونم چه کار میکنه روی بازی‌ها. شما مثلا آنچارتد 4 رو PS4 بازی میکردید. PS4 الان واقعا کنسول ضعیفه، ولی دلم میخواد فقط الان برید گیم پلی آنچارتد 4 رو ببینید، فیزیک بازی رو ببینید، گرافیک رو ببینید که چه جوری اصلا داره اجرا میشه رو PS4. خب یا مثلا لاستافاس 2 که از سری بازم ناتی داگ ساخته، چه جوری اون گرافیک و PS4 داره اجرا میکنه، چقدر بازی اپتیمایز میسازه و جالبه. آنچارتد 4 بازیه که داستان نیتن دریک رو به اتمام میرسونه و بعد از اون دیگه داستانهای آنچارتد در نیتن نبود، یعنی لاست لگاسی که داد در نیتن دریک نبود و به شدت داستان زیبا، حماسی و عاشقانه داخل یه دنیای ادونچر. یعنی آنچارتد میتونم بهتون بگم تلفیقی از ایندیانا جونز، توم رایدر و بسیاری از بازی‌های این سبک که همشون رو به نقطه اوج خودش رسونده و با یه داستان زیبا بازی رو تمام کرده. اگه هنوز آنچارتد 4 بازی نکردید حتما برید بازیش کنید، یعنی هر جوری شده پیداش کنید، حتی رو PS5 و این بازی قشنگه. یعنی اصلا این بازی از دست ندید. و نکته‌ای که داره اینه که صحنه‌های سینمایی جذابی داره، صحنه‌های سینمایی که داخل بازیه، یعنی شما میتونید کنترل کنید شخصیت بازی رو. واقعا جذابه، واقعا زیباست. به نظرم یکی از قشنگ‌ترین بازی‌های ادونچر. بازم میگم سالی که این بازی اومد فکر کنم اون سال ویچر 3 جایزه گرفت، جایزه بهترین بازی، چون واقعا حریف قدرتمندی داشت آنچارتد. یعنی اگه ویچر نبود قطعا این بازی
میشد جایزه گیم اواردز رو میگیره. بازی شماره 4 دث استرندینگ. ببینید بچه‌ها، دث استرندینگ از اون بازیایی که درک این بازی خورده مشکله. خیلی ها میگن این بازی شبیه ساز معذرت حمالی و پیاده رویه و خیلی هم این بازی رو یه شاهکار میگن. ببینید کوجیما وقتی این بازی رو ساخت، اون دنیای عجیبی که تو ذهنش میگذشت و روی این بازی پیاده کرد و به نظر من یه بازی قشنگی که فقط باید یه خورده درکش کنید. من اصلا نمیخوام اسپویل کنم، نمیخوام داستان این بازی براتون توضیح بدم، ولی قبول دارم اوایل این بازی خورده خسته کننده و شما فقط راه میرید تو بازی، با مکانیزم‌های این بازی آشنا میشید، ولی واقعا گرافیک وحشتناک خوبی داشت، اونم روی PS4. یعنی من تا حالا فیزیک بازی به این طبیعی ندیده بودم، این شکلی که شما هر جایی حتی دارید راه میرید ممکنه پاتون بپیچه، بخورید زمین. دنیای بازی شدیداً عجیبه و همچنین قشنگه. به نظر من این بازی رو اگه بازیش میکنید، چون واقعا به نظر خودم جز بازی‌های تاپ 10 سونیه، یه خورده بیشتر بهش زمان بدید تا این بازی رو درک کنید. یه خورده سعی کنید بذارید داستان بره جلو، بفهمید چی به چیه، چون ممکنه هم اوایلش خسته بشید. جدی اینو قبول دارم. من خودم اوایلش گفتم خب که چی، مثلا من اینو از اینجا باید بیارم اونجا، این بسته رو حمل کنم. بعد محیطیه که واقعا آخر زمانیه دیگه، اکثر آدما دارن نابود میشن و کسی اصلا تو مپ اونقدر نمیبینه، جز یه سری چیزا هستن اسمشون فکر کنم میول همچین چیزیه که به شما حمله میکنن، حالت دزد دارن. به نظر من به این بازی زمان بدید و بذارید یه خورده بازی طیشه. داستان این بازی که شروع میشه یه چند جا به شما رکب میزنه که بسیار جذاب و خیره کننده است که شما میفهمید اصلا داستان بازی چی بوده، چه اتفاقایی داشته تو کره زمین میافتاده. یه خورده بذارید داستان بازی بره جلو و بهش زمان بدید، قطعا از این بازی خوشتون میاد. شماره 3 مورد علاقه ترین بازی من یعنی گوست سوشیما. ببین بچه‌ها، گوست سوشیما به نظر من شاهکارترین بازی ساموراییه که تا الان توی کل ویدیو گیم عرضه شده، از همه لحاظ میتونم بهتون بگم. یعنی از تمام گرافیک هنری، گرافیک بصری، داستان، گیم پلی، صداگذاری، موسیقی، هر چی، اصلا طراحی صحنه، طراحی نور، هر چی بهتون بگم از این بازی کم گفتم. و واقعا استودیو ساکر پانچ اثری ساخت توی تا سالها شاهکاره و به نظر من خیلی هم ساده است. یعنی اصلا یاد گرفتن این بازی فوق العاده ساده است، نه نیاز به مهارت خاصی داره. یعنی خیلی راحت میتونید بازی برید جلو، یه سامورایی باشید، بعد دستتون رو واقعا باز میذاره. مثلا یه سری بازی میبینید خب توش مخفی کاری سخته، ولی این بازی توش مخفی کاری هم اگه یاد بگیرید خیلی براتون راحت میشه. مبارزاتش جذابه، داستان حماسی داستانش واقعا قشنگه، بدون اینکه سعی کنه مثلا وک بازی در بیاره، مسائل روز و این چرت و پرتایی که خودتون میدونید تو مطرح کنه. فقط بازی میبره جلو، یه داستان قشنگ براتون مطرح میکنه. کلی ساید میشن داره، کلی جاهای مخفی روی مپ داره. DLC ایکی که براش دادن فوق العاده قشنگ بود. هر چی بگم از این بازی کم گفتم. یعنی حتی این بازی نسخه PS5 هم داره دیگه، دایرکتورز کات. دث استرندینگ هم که شما رو قبلی گفتم اونم دایرکتورز کات داره و رو PS5 هم بهینه شده. این بازی رو حتما بازی کنید. یعنی اگه تا الان این بازی نکردید، ویدیوهاش هم روی کانال من هست. یه شاهکار فوق العاده است و داستانیه درباره حمله مغول‌ها به ژاپن و سامورایی که میمونه که آقا جان شرفشو بذاره کنار و مثل حالا نینجا و مزدورا مجبور باشه مغولا رو بکشه، چون تعداد مغولا بسیار زیاده. سامورایی دیگه نمونده تو جزیره سوشیما ژاپن و همینجا قرار میشه که مثلا اون عهد سامورایی‌ها که همیشه دوست داشتن، یعنی دوست که یعنی وظیفه‌ش بوده که از جلو رو در رو با دشمن بجنگن رو بذاره کنار و مجبور باشه پشت به دشمن حمله کنه. خب این خیلی داستان جذابیه و حتما توصیه میکنم، حتی اگه اون بازی قبلی که بهتون نگفتم بازی نکردید، این بازی رو حتما بازی کنید. شماره 2 همتون اسمشو شنیدید، The Last of Us. ببینید بچه‌ها، بازم میگم ناتی داگ همیشه شاهکار میسازه. البته ممکنه چیزی که میگم به مذاق خیلی خوش نیاد اینجا، ولی لستافاسی که منظورم لستافاس 1. من با لستافاس 1 به نظر من خیلی حال کردم تا لستافاس 2. من در لستافاس 2 صحبتی نمی کنم، حالا سر اون مسائلی که خودتون میدونید. و اینکه البته متاسفانه شما وقتی میایید شخصیت قهرمان شماره 1 این قبلش اینو بهتون بگم که این قسمت حاوی اسپویل. شما وقتی میاد شخصیت قهرمان شماره 1 بازی یعنی جولو تو 2 میکشید همون اول، خب خیلی ازتون ناامید میشن. من حقیقتا اونجا شاید بازی رو دیگه اصلا با ناامیدی ادامه دادم و تا ادامهش رفتم لاست آف اس 2.
ولی لاستافاس 1 تو اون زمانی که اومد هم گیم پلی روونی داشت، گام پلی قشنگی داشت، داستان که فوق العاده شاهکار بود. یعنی هر چی بگم از داستان لاستافاس 1 کمه. انقدر بازی لاستافاس 1 زیاد قشنگ و زیبا بود که ریمسترش رو ساختن، ریمیکش هم ساختن. یعنی همینجوری بره جلو همون لاستافاس 1 همینجوری ازش میدوشن دیگه. سونی انقدر خوب بوده که چیز کردن. ولی اگه هنوزم لاستافاس 1 رو بازی نکردید، همین الان برید بازیش کنید، چون همه چی یعنی یک دنیای زامبی محور رو براتون به تصور میکنه که داستان این بازی شما رو جذب میکنه تا قبل از اینکه گیم پلی و گام پلی این بازی شما رو جذب. یعنی انقدر این داستان قشنگه، انقدر این داستان زیباست که دوست دارم ببینید خب آخر این بازی چی میشه. اصلا من گیم پلی رو با فقط میخوام بازی کنم که ببینم این داستان چی میشه. لاستافاس 1 یه چیز عجیبی که داره این که طوفانی شروع میشه. یعنی اکثر کسایی که بازی کردن میدونن اون اوایلش چه اتفاقی میفته برای سارا دختر جول، و اونجا باعث میشه که طرفدارا میخکوب بشن. این سری سر این بازی اصلا نفسشون بند اون صحنه که انقدر غمناک بود. و میتونم بگم که حتما بچه‌ها این بازی کنید و به نظر من ریمیکش هم بازی کنید، چون که نسخه قبلیش نسخه اورجینال ریمسترش اونقدر براتون جذاب نباشه. لاستافاس 1 به نظرم هنوزم که هنوز بهترین لاستافاسه، با اینکه لاستافاس 2 هم داستانه یه انتقامو به شما برای شما ترسیم میکنه، ولی من حقیقتا خوشم نیومد لاستافاس 2. امیدوارم کسی جبهه‌گیری نکنه، ولی کلا لاستافاس از تمام لحاظ، چه لاستافاس 2 هم حتی از لحاظ گرافیک و گیم پلی فوق العاده است. هنوزم که هنوز ویدیوهاشو میذارن که شما یه بیس دشمن رو میگیرید و به نظر من از انحصاریای سونی این سه آخری که دارم براتون معرفی میکنم حتما بازی کنید و از دستش ندید. بازی شماره 1 و بالاخره رسیدیم به آخر ویدیو، گاد آف واری که میگم بازم اینجا الان مثل شماره 2 که براتون معرفی کردم، مثل لاستافاس 1 اینم دقیقاً گاد آف وار 2018. گاد آف وار 2018 گاد آف واری بود که طرفدارا رو میخکوب کرد. کریتوسی که دیگه پیر شده، بچه دار شده، داستان پدر و پسری براتون روایت میکنه، یه استوری حماسی رو براتون میگه و هر چی بگم کم گفتم. و واقعا گیم پلی این بازی شاهکاره. یعنی اون جایی که شما مجبور میشید به جای بلید آف کیاس کریتوس که همیشه دستش با تبر بجنگید، اون اوایلش خیلی شاهکاره. یعنی واقعا براتون فوق العاده میشه. داستان قشنگ، معرفی قشنگی که توی ایتری اون سال معرفی شد و چقدر طرفدارا رو هایپ کرد. داستانی که لحظه به لحظه شما هی اسرار این بازی رو میفهمید که چی شده، آتروس کیه. آتروسی که هنوز بچه است و برخلاف شماره 2 یعنی گاد آف وار رگناروک رو مخ نیست. گاد آف وار رگناروک از بزرگترین معضلات اینه که آتروس قابل کنترله و رو مخ این پسره، یعنی بیچاره‌تون میکنه. گاد آف وار رگناروک هم نمیگم که بد باشه، بالاخره تور میاد این وسط، اودین میاد وسط، بقیه خدایان میاد وسط، تیر میاد این وسط، ولی به نظر من گاد آف وار رگناروک به پایه 2018 واقعا نمیرسه. یعنی خیلی جاها ضعف داره. حالا میتونید نقداشو برید به صورت کامل بخونید که چرا رگناروک به خوبی 2018 نبود. شاید به خاطر اون هایپی که 2018 داشت و حالا یه سری جاهای داستانی گاد آف وار رگناروک، ولی واقعا گاد آف وار 2018 به نظر من تا ابد قابل بازی کردنه. یعنی اثریه که هیچ وقت فراموش نمیشه. موسیقی فوق العاده، صداگذاری به شدت جذاب. از گیم پلیش هم که چیزی براتون نگم، عالیه. والکریایی که تو بازی هست و باید شما نابودشون کنید، یعنی خودش باس فایت های فرعی این بازیه. و خب واقعا هم رو اون موقع که رو PS4 اومد گرافیک قشنگی داشت گاد آف وار 2018. و اینکه من خودم باس فایت نهاییش که بالدورا رو ترجیح میدم به مثلا اودین، چون بالدور واقعا یه آدم سرسخت و کله شقی بود. یعنی نبرد باش لذت بخش تر بود به نظر من تا گاد آف وار رگناروک. ولی هر کدوم خواستید بازی کنید. از لاستافاس هم که گفتم هم یکش هم دوش، نه آخرش میگم انتخاب با شماست. من صرفا داخل این ویدیو نظرمو گفتم از این بازی‌ها که دو سری دارن. من مثلا نظرم رو لاستافاس 1 بود و گاد آف وار 2018 شماره 1شون، ولی از روی سری هورایزن جفتش به نظر من زیبا و قشنگه.
مرسی که تا اینجا ویدیو دیدید. امیدوارم که همتون سلامت و موفق و سرزنده باشید. گفتم بازم تمام این لیست رو رتبه بندی کردم، تمام نظراتی که دادم نظر شخصی من بود و هیچ غرض ورزی رو هیچ بازی نداشتم. آخرش انتخاب با شماست، ولی حتما به این 10 تا توجه کنید و این 10 تا رو از دست ندید. مرسی. تصویر خودم اینجا میاد. مرسی که تا اینجا بچه ویدیو رو دیدید. امیدوارم که همتون سلامت باشید. تا ویدیو بعدی، فعلا بچه خداحافظ.